سطح زمین از شدت خون لزج و لیز شده بود. هوا سنگین و خفه، پر بود از بوی اجساد و دود آتش خونه‌ها و درخت‌هایی که سوخته بودند. هیچ جنبنده دیگه نمونده بود. حتی سگا و گربه‌ها هم نابود شده بودند. این توصیف علاءالدین عطاملک جوینیه، یکی از بزرگترین مورخای ایرانی قرن هفتم هجری. داره از یه فاجعه میگه، فاجعه نیشابور. اونم وقتی که مغول‌ها اومدن. اما چی شد که این شهر بزرگ و آباد به این روز افتاد؟ داستانش عجیب و تلخه. سلام رفقا. کشور عزیزمون ایران تو طول تاریخ بارها مورد حمله دشمنان قرار گرفته. اما یکی از خونبارترین و فاجعه بارترین این حملات حمله مغول‌ها به ایرانه. توی این ویدیو میخوایم بریم سراغ دلیل‌ها و اتفاقهایی که باعث این فاجعه شدن. پس تا آخر ویدیو با من همراه باش تا هم از این اتفاق تلخ تاریخی درس بگیریم، هم بهتر بتونیم برای آینده تصمیم بگیریم. ماجرا از اونجایی شروع میشه که تو سال 596 خورشیدی بعد از اینکه مغول‌ها منطقه قراختای تو جنوب قزاقستان رو گرفتن، عملاً همسایه ایران شدن. سال بعد چنگیزخان یک کاروان 450 نفره بازرگانی رو برای تجارت و داد و ستد راهی شهر مرزی اترار میکنه. بیشتر این بازرگان‌ها مسلمون بودن ولی تابع مغول‌ها حساب میشدن. اترار یا همون فاریاب درست سر راه جاده ابریشم بود. مسیری افسانه‌ای که قرنها کاروان‌های تجاری ازش رد می‌شدن. از چین گرفته تا شام و روم و از بغداد تا ختن، همه شرق و غرب عالم از این مسیر برای داد و ستد استفاده می‌کردند. اترار یه شهر معمولی نبود، یه حلقه کلیدی تو دل اقتصاد اون زمان بود، جایی که همه چیز بهش ختم می‌شد و ازش شروع می‌شد. با بازاری بزرگ و پر جنب و جوش، پر از حجره‌هایی که همه چی توش پیدا می‌شد، از ادویه‌های تند و رنگارنگ هندی و زعفرون خوشرنگ ایرانی تا قالی‌های ابریشمی نفیس و پارچه‌های گران قیمت که از گوشه و کنار دنیا می اومدن. اترار فقط یک شهر نبود، یک ویترین جهانی بود از کالاهای شرق و غرب. اما قایرخان حاکم اترار که پسردایی سلطان محمد خوارزمشاه پادشاه ایران بود، به کاروان مشکوک میشه. فکر میکنه شاید اینا جاسوس باشن و اومدن تا از امکانات نظامی و دفاعی شهر جاسوسی کنن. واسه همین دستور میده همه‌شون رو دستگیر کنن و اموالشون رو هم مصادره کنن. و برای یه مدت بعضی از اعضای کاروان رو تو زندان نگه میداره و حتی چند تاشون رو هم میکشه. بقیه رو هم از شهر اخراج میکنه. یه تصمیم اشتباه که فقط از روی سوءظن گرفته شد، ولی آتیشش خیلی زود همه جا رو گرفت و عاقبتش فاجعه بارتر از چیزی بود که کسی فکرشو میکرد. خبر این اتفاق چنگیزخان فرمانروای مغول‌ها رو شدیداً خشمگین میکنه، اما اون برخلاف خوی وحشی معروفش سعی میکنه خشمشو کنترل کنه. تصمیم میگیره اول راه دیپلماسی رو امتحان کنه. یه نامه می‌نویسه و توش با لحنی حساب شده علت ماجرا رو از سلطان محمد خوارزمشاه میپرسه و میگه اگه قایرخان مقصره باید مجازات بشه. بعد این نامه رو میده دست 3 نفر از معتمدترین افرادش تا خودشون شخصاً برن و نامه رو به دربار سلطان محمد برسونن. اما سلطان محمد خوارزمشاه که تازه تونسته بود بخش‌های بزرگی از فلات ایران رو فتح کنه، تو اوج غرور بود. قلمرو خوارزمشاهیان حالا از سواحل مکران در سیستان و بلوچستان امروزی و خلیج فارس کشیده شده بود تا نزدیکی‌های بغداد، جایی که مرزهاش به خلافت عباسی رسیده بود. این پیروزی‌ها باعث شده بود سلطان خودش رو شکست ناپذیر بدونه. از طرف دیگه مشورت‌های اطرافیانش، مخصوصاً قایرخان، همون حاکم اترار، باعث شد قضیه رو جدی نگیره و چنگیزخان رو در حدی نبینه که حتی بخواد جوابش رو بده. همین غرور و بی‌توجهی باعث شد سلطان محمد نه تنها جواب نامه چنگیزخان رو نده، بلکه نامه رو جلوی چشم فرستاده‌ها پاره کنه.
و یکی از اون 3 نفر رو هم همونجا بکشه و 2 تای دیگر رو با بدترین شکل ممکن تحقیر شده و زخمی از دربار بیرون مندازه. و برای اینکه همه چیز رو تموم کنه سر بریده اون سفیر کشته شده رو فرستاد برای چنگیزخان. یه جواب صریح و بی پرده: هیچ ارزشی برات قائل نیستم. این ماجرا دیو درون چنگیزخان رو بیدار کرد. دیو خشمی که فقط با خون سیراب می شد. و چه بیدار شدنی! از اون لحظه به بعد دیگه خبری از صبر و دیپلماسی نبود. فقط انتقام با تیغ و آتش. آخه یکی نبود به این سلطان پر ادعا بگه: مرد حسابی، مگه ندیدی چنگیز تو قراختای چه جنایتی کرد تا رسید دم مرزهای ایران؟ واقعا سخت بود یه ذره سیاست به خرج بدی و جانب ادب رو نگه داری. اون از در دوستی وارد شده بود، چون شنیده بود ایران مهد علم و هنر و دانشه، کشوری متمدن با تاریخ و فرهنگ غنی. چنگیز دنبال جنگ نبود، میخواست با همچین سرزمینی دوست باشه، نه دشمن. پاییز سال 598 خورشیدی سپاه 150,000 نفری مغول رسید به دروازه‌های اترار. سپاهی که به گفته شاهدای اون زمان اونقدر انبوه بود که از دور شبیه موجهای دریا دیده میشد. نه یه دریای معمولی، یه دریای سیاه، سیاهی که با خودش مرگ و ویرونی میاره. شهر بعد از 5 ماه محاصره سنگین و جنگ‌های نفسگیر بالاخره سقوط کرد. مغول‌ها وقتی وارد اترار شدند، همه چی رو نابود کردند. مردم بی‌دفاع رو قتل عام و خونه‌ها و بازار با شکوه شهر رو غارت کردند. اترار، همون شهری که تا چند ماه قبل قطب اقتصادی ایران و منطقه بود، به معنای واقعی کلمه از بین رفت. هیچی ازش نموند جز خاکستر و خاطره یک فاجعه بزرگ. بعد از سقوط شهر و کشته شدن مدافعان، قایرخان، حاکم نادون و لجباز اترار، دستگیر و به چادر چنگیزخان فرستاده شد. چنگیز از زبون بازرگان‌هایی که از اون کاروان نجات پیدا کرده بودند شنیده بود که قایرخان با کاروان چیکار کرد. پس بدون ذره‌ای رحم دستور داد سرب داغ توی دهنش بریزن، چشماشو در بیارن و زنده زنده بسوزوننش. اما با همه اینها شیطانی که تو وجود چنگیز بیدار شده بود هنوز آروم نگرفته بود. اون حالا فقط یک چیز میخواست: خود سلطان محمد، پادشاهی که توهین کرده بود، غرورش رو له کرده بود و حالا باید تاوانش رو میداد، هر جوری که شده. سیاست مغول‌ها تو کشورگشایی یه چیز بیشتر نبود: ایجاد رعب و وحشت. اونا با حد اکثر خشونت و جنایت با شهرهایی که تصرف میکردن برخورد میکردن تا بقیه شهرها از ترس حتی فکر مقاومت هم به سرشون نزنه و خودشون تسلیم بشن. اونا تمام روستاها و قریه هایی رو که سر راهشون بود رو نابود میکردن. چرا؟ چون نمیخواستن هیچ نیروی تازه نفسی از اطراف موقع محاصره شهرهای بزرگ به کمک مدافعان برسه. خب شاید الان برات این سوال پیش اومده باشه که چرا سلطان محمد خوارزمشاه با یه ارتش بزرگ نیومد با چنگیزخان روبرو بشه؟ چرا هر شهر مجبور بود تنها از خودش دفاع کنه؟ قبل از اینکه این موضوع رو برات توضیح بدم، اگه تا اینجای ویدیو با من همراه بودی، لطفاً با لایک کردن این ویدیو از من و این کانال حمایت کن. این کار شما باعث میشه انگیزه بگیرم و ویدیوهای تاریخی بیشتر و بهتری براتون بسازم. این قضیه ریشه تو اخلاق و رفتار خود سلطان محمد داشت. سلطانی که همیشه به امیران و درباریای خودش شک داشت. با کسی صمیمی نمیشد، به هیچ کس اعتماد نداشت و مدام تصمیماشو عوض میکرد. از اون طرف با گرفتن مالیات‌های سنگین تو دل مردم هم جایی نداشت. همین باعث شده بود که مردم علاقه‌ای نداشته باشن بیان زیر پرچم ارتش خوارزمشاه بجنگن. نه مردم پشتش بودن، نه امیران ارتشش وفادار. و این یعنی سقوط. فقط زمان میخواست. بعد از ویران کردن اترار، سپاه چنگیزخان از رودخونه سیر دریا عبور کرد. حالا دیگه هیچ مانعی جلوی راهش نبود. مسیر باز بود و شهرهای بعدی یکی یکی در صف انتظار ویرانی. در شهر خوجند،
جایی که امروز توی تاجیکستانه، یه سردار شجاع و میهن‌پرست به نام تیمورملک آماده دفاع در برابر یورش مغول‌ها میشد. اون تونست نزدیک به 4 ماه از شهر و مردمش دفاع کنه. اما در نهایت شهر سقوط کرد. تیمورملک شبانه با تعدادی از سربازاش از شهر خارج شد. اون میتونست برای همیشه فرار کنه. اما تصمیم گرفته بود بمونه و مقاومت کنه. با همون تعداد کم سرباز شروع کرد به انجام حملات چریکی علیه مغولان. اما بالاخره توی یکی از همین شبیخونها کشته شد. حالا نوبت شهر بعدی بود. بخارا. سلطان محمد که دیگه قافیه رو باخته بود، تصمیم گرفت از خوارزم فرار کنه و خودش رو به شهرهای دیگه برسونه. مقصدش نیشابور. فکر میکرد اونجا امن‌تره و میتونه دوباره نیرو جمع کنه. اما این خبر خیلی زود به اردوی چنگیزخان رسید. اما چنگیزخان فکر میکرد این خبر ممکنه یه فریب باشه. ترفندی برای گمراه کردن سپاهش. برای همین تصمیم گرفت سپاه رو تقسیم کنه. جوجی، جغتای و اوکتای 3 پسرش با بخشی از لشکر به سمت سمرقند و خوارزم حرکت کردند و توقاچار داماد چنگیزخان با 40,000 سرباز راهی نیشابور شد. شهری که حالا قرار بود با یکی از سهمگین‌ترین حملات تاریخ روبرو بشه. اما برخلاف تصور چنگیزخان، این خبر واقعا درست بود. سلطان محمد در تاریخ 22 اردیبهشت سال 600 خورشیدی وارد نیشابور شده بود. شهری که حالا قرار بود آخرین امیدش برای مقاومت باشه. اما وقتی سپاه توقاچار به چند فرسخی نیشابور رسید، سلطان محمد باز هم فرار رو ترجیح داد و به سمت ری گریخت. توقاچار که حالا عملاً بدون مانع جلو اومده بود، اول یه پیک به نیشابور فرستاد و خواستار دیدار با حاکم شهر شد. مجیرالملک حاکم نیشابور به دیدار توقاچار رفت. توقاچار ازش درباره سلطان محمد پرسید و وقتی مطمئن شد که اون واقعاً به ری فرار کرده، تصمیم گرفت یه بخش از سپاه به دنبال سلطان محمد به سمت دامغان و ری برن و خودش هم با بخشی از نیروهاش در نزدیکی نیشابور اردو بزنه. بعد از مجیرالملک خواست که تابع مغول‌ها بشه و مسئولیت تأمین خوراک و آذوقه سپاه مغول رو بپذیره. مجیرالملک با آرامش و احتیاط جواب داد: من یه پیرمردم. سالهاست که حاکم نیشابورم. حتی قبل از اینکه سلطان محمد به سلطنت برسه. الانم شما با اون دعوا دارید، نه با من. اگه بتونید سلطان محمد رو شکست بدید، منم تابع شما میشم. توقاچار از حرفهای پیرمرد خرسند شد و اون 2 نفر به یه توافق موقت رسیدن. اما این صلح زیاد دوام نیاورد. یه روز چند تا از سربازای مغول وارد شهر شدند تا گوسفند برای تامین آذوقه سپاه ببرن. اما یکی از اون سربازا به یکی از زنان شهر تعرض کرد. این اتفاق آتیش خشم مردم رو شعله‌ور کرد. بین مردم و سربازهای مغول درگیری شد و تون زد و خورد 3 تا از سربازهای مغول کشته شدند. بقیه سربازها سریع خودشونو به اردوگاه توقاچار رسوندن و ماجرا رو تعریف کردند. توقاچار از شنیدن خبر شدیداً خشمگین شد. بدون معطلی با تمام نیرویی که در اختیار داشت به نیشابور حمله کرد. بین مهاجمان و مدافعان جنگ سختی در گرفت و تا عصر نزدیک به 1000 نفر از هر 2 طرف کشته شدند. دمدمای غروب، درست زمانی که سپاه مغول قصد داشت برای تجدید قوا به اردوگاه برگرده، ناگهان یه تیر از بالای برج و باروی شهر رها شد و مستقیما خورد به گردن توقاچار. سربازا سریعاً اونو به اردوگاه بردن، ولی زخمش کاری بود. توقاچار درست قبل از طلوع آفتاب بر اثر خونریزی شدید هلاک شد. خبر کشته شدن توقاچار مثل آتیش توی خرمن بین همه سربازان مغول تو خاک ایران پخش شد. خیلی زود این خبر به گوش چنگیزخان هم رسید و همینطور به دخترش چچه‌یگن، همسر توقاچار. چچه‌یگن که حالا داغدار و خشمگین بود،
از پدرش خواست که اجازه بده شخصاً توی انتقامگیری از مردم نیشابور شرکت کنه. چنگیزخان هم با خونسردی همیشگیش جواب مثبت داد. به گفته مورخین، سپاه چنگیز فوج از هر طرف به سمت نیشابور سرازیر میشد. در 25 خرداد سال 600 خورشیدی شهر به طور کامل محاصره شد. سپاه مغول با صدها منجنیق و نفت‌انداز، 400 نبردوان و بیش از 2500 خروار سنگ آماده یورش شده بود. نیشابور حالا وسط یک طوفان بود. اما مدافعان هم دست روی دست نذاشتند. شرف الدین فرمانده مدافعان شهر بالای هر یک از دروازه‌های نیشابور 12,000 تیرانداز مستقر کرد تا جلوی هجوم مغول‌ها رو بگیرن. جنگ سختی شروع شد که 10 روز طول کشید. در این مدت از هر دو طرف تعداد زیادی کشته شدند. اما سرنوشت نیشابور روز جمعه 5 تیر رقم خورد. طلوی خان، یکی دیگه از پسران چنگیزخان، سوار بر اسب دور شهر تاخت و با صدایی بلند خطاب به سردارای سپاهش گفت: این شهر باید امروز فتح بشه، هر طور شده. با این دستور همه چیز رنگ خون گرفت. سپاه مغول با تمام قدرت به دیوارهای شهر حمله کرد. با پرتابهای بیوقفه منجنیق موفق شدند حدود 70 شکاف بزرگ توی حصار نیشابور ایجاد کنند و از اونجا به داخل شهر نفوذ کنند. با طلوع آفتاب روز شنبه، چچگین دختر چنگیزخان با 10,000 سوار وارد شهر شد و همون لحظه دستور داد همه باید کشته بشن. همه بدون استثنا، نه فقط مردم، حتی حیوانات هم از این دستور در امان نموندن. ولی ای کاش فقط کشتار بود، چون چچگین دستور داده بود که بعد از قتل عام استخونهای مردم نیشابور رو از بدنشون در بیارند و بسوزونن. سربازها مثل ماشینهای مرگ مشغول قتل عام شدند. کشتار بیوقفه ادامه داشت تا ظهر چهارشنبه. اما باز هم کینه چچگین آروم نشد. به دستور اون شهر نیشابور کاملاً با خاک یکسان شد و به مدت 12 شبانه روز آب به صورت مداوم روی ویرانه‌های شهر رها کردند. بعد روی همون خاک خیس و سوخته جو کاشتن و منتظر موندن تا سبز بشه، تا دیگه حتی نشونه‌ای از شهر، مردمش و فاجعه‌ای که رخ داده بود باقی نمونه. و اینطوری بود که نیشابور با اون کتابخونه بزرگ و معروفش کاملاً از بین رفت. شهری که زمانی قلب تپنده علم و فرهنگ و اقتصاد منطقه بود، تبدیل شد به ویرانه‌ای خاموش، خالی از سکنه برای چندین دهه. بعضی از مورخین تعداد کشته شدگان رو بین 150,000 تا 250,000 نفر اعلام کردند. اگه بخوایم نیشابور اون زمان رو با شهرهای امروزی مقایسه کنیم، شاید تنها چیزی که بتونه یه تصویر نزدیک بهمون بده پاریسه. آره، انگار پاریس رو کامل نابود کرده باشن. اما سلطان محمد خوارزمشاه بازم فرار رو به جنگ ترجیح داد. شهر به شهر عقب نشست تا بالاخره به جزیره آبسکون در دریای کاسپیان رسید. اونجا تنها و تبعیدی بر اثر بیماری از دنیا رفت. شاهی که فقط با یه تصمیم باعث مرگ نزدیک به 2 میلیون ایرانی شد. اون هم تو دوره‌ای که کل جمعیت ایران از چین تا بغداد حدود 15 میلیون نفر بود. ای کاش تو تقویم ما هم یه روز به یاد فاجعه نیشابور اختصاص داده میشد. مثل 6 آگوست که توی دنیا به عنوان روز یادبود قربانیان هیروشیما شناخته میشه. تا هیچ کدوم از ما فراموش نکنیم چه بلایی سر این سرزمین اومد و یادمون بمونه که نباید با دشمن مدارا کرد، اونجوری که مجیرالملک حاکم نیشابور کرد. خب رفقا، اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما با لایک و کامنت نظرتون رو بهم بگید و اگه هنوز عضو کانال نشدید با سابسکرایبتون به جمع ما بپیوندید. حمایت شما یعنی انرژی برای ساخت ویدیوهای بیشتر و بهتر.
مرسی که تا آخر همراه بودید.